سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوام در مورد یک رژیم غذایی با شما صحبت بکنم که وزنتون رو کاهش بدید بدون نیاز به ساعت‌ها ورزش سنگین، از شر چربی‌های اضافی خلاص بشین. قبل از اینکه ویدیو رو شروع بکنیم این ویدیو کوتاه رو ببینید. از یکی از مراجعینمون بوده که 120 کیلو وزن کم کرده ظرف مدت 1 سال و 1 ماه بدون عارضه. این ویدیو رو ببینید بعد بریم سراغ یک روش ابتکاری از دکتر جاوید که ترکیبی از رژیم کتوژنیک و فاستینگ و یک سری تجربیاتی که من در طی این سالها به دست آوردم در این رژیم غذایی میخوام خدمت شما عزیزان بگم که راحت بشید از شر چربی‌های اضافی. در خدمت جناب آقای قوامی هستیم، کسی که با اراده خودش تونسته 120 کیلو وزن کم کنه ظرف مدت 13 ماه. ایشون میتونه یک نمونه خیلی خوبی باشه از کسی که نگفته به جراحی ها، نگفته به روش های تهاجمی. این عکس رو خوب دقت بکن، عکس قبل از رژیم ایشون بوده و به نظر شما ایشون میتونسته حرکات عادی و طبیعی زندگی خودش میتونسته انجام بده یا خودتون ببینید چه وضعی داشتن. یک لباسی از قبل آوردین که 173 کیلو وزنتون بوده و الان شدین 58 کیلو. در این 120 کیلو کاهش وزنتون اون شلوار اگه میشه جلو دوربین به بینندگان نشون بدید. گفته نمونه لباساشون رو کلا چیکار کردین؟ من لباسا رو چون اینقدر که دیگه منزجر بودم از اون هیکل و از اون ریخت و قیافه و اینها، همه رو حقیقت تکه پاره کردم دادم به مکانیکای داخل شهر. آره این شلوار تو خونگی من بوده. ببینید عذر میخوام، این حجم شلوار بوده. بله بذارید ما هم بگیریم کمکتون کنیم. بعد این سایز کمر این واقعیت ها خدا وکیلی. این شلوار ایشون بوده در 13 ماه پیش که وزن ایشون 173 کیلو بودن. این شلوارشون بوده و الان میشه پاشین یه لحظه. الان 3 تا آقای قوامی تو این شلوار جا میشن. الان ببینید سایز ایشون رو ببینید، این سایز قبلشون بوده، الان هم سایز که الان دارن. 120 کیلو کاهش وزن در 13 ماه بدون عوارض، بدون مشکل، بدون هیچ عارضه جانبی و الان هم که ایشون به قول سور و مرگنده اینجا خدمت شما هستن و بسیار پر انرژی های دکتر. خیلی انرژیم خیلی زیاده. من بلند شم کاپشنم هم دریارم که ببینن که بابا من هیچ افتادگی پوستی ندارم، چون شاید با خودشون مبهم باشه بگم بابا جان این شاید زیر کاپشن مثلا فرض کنیم پوستی داشته باشه. من با عزت شما این کارو انجامش میدم. عذر میخوام ببخشید. اینم کاپشن بنده در آورده. کسی که 120 کیلو وزن کم میکنه این بدن بنده است. آید تو شما خودتون دیگه لمس بفرمایید نگاه کنید. نه هیچ نگاه کنید. در واقع نه رو به دوربین بگیرید که دوستان ببینید این کلا این بدن منه. در رژیم کتوژنیک به سبک دکتر جاوید عزیزان میخوام یک رژیم رو خدمت شما عرض بکنم که بتونید به وزن ایدئال خودتون برسید، عوارضی هم نداشته باشه. یه مقدار مکانیسمش رو توجه بفرمایید خوبه. یک چرخه های انرژی در بدن هست. برای تأمین نیاز انرژی بدن ما چند تا در واقع منبع سوختی تو بدن داریم که عمدش گلوکوز هست و میتونه این گلوکوز از کربوهیدرات ها تأمین بشه یا اینکه منابعی مثل کتون هست در بدن که از چربی میتونه تأمین بشه، یعنی چربی سوزی اتفاق بیفته و کتون آزاد بشه و کتون بشه منبع سوخت برای بدن. این کتون ایجاد شدن در بدن خیلی فواید زیادی داره عزیزان که اگر توأم بشه با یک روش اصولی در چه زمانی بخوریم چه زمانی چیزی نخوریم، یه مقداری فاستینگ هم باش همراه بشه، فوق‌العاده اثر خوبی داره. حالا رژیم کتوژنیک چی هست؟ مبنای این رژیم کاهش مصرف کربوهیدرات هست. کربوهیدرات قندها هستن، شیرینیجات هستن، مواد نشاسته‌ای هست مثل گندم، مثل برنج، مثل سیب زمینی و موادی که نشاسته دارن. اینها رو شما بایستی کم بکنید در این رژیم و چربی‌های سالم رو در واقع به رژیم غذایی خودتون اضافه کنید. اینجا خیلی مهمه. اکثرا ذهنیتشون این هست که چربی مضر، چربی نخوریم، چربی باعث افزایش چربی میشه در بدن و این نکته ایضا بسیار اشتباه هست و من به عنوان کسی که 18 سال دارم در این حوزه تغذیه سالم و ارگانیک کار میکنم
به شما به جرئت میگم که بایستی حتما چربی استفاده بفرمایید. چربی هم منظور چربی های سالم هست، نه روغن کانولا، روغن کلزا، روغن های در واقع صنعتی اصلا منظورمون نیست که منشأ پارافین و پالم و روغن های جالبی نیستن. در این رژیم شما بایستی حتما روغن مصرفیتون رو روغن زیتون قرار بدید، یا روغن حیوانی خوب و یا روغن کنجد هم خوبه، و روغن هایی که مثل روغن نارگیل و اینها هم خوبه که در بعضی از مناطق در دسترسشون هست. بنابراین این رژیم بایستی روغن به اندازه کافی استفاده بفرمایید. حالا چه کار بکنیم که بدن وارد حالتی به نام کتوزیس بشه؟ یعنی به جای گلوکوز که از کربوهیدرات ها ایجاد میشه، در واقع از کتون ساخته بشه و کتون به عنوان منبع انرژی استفاده بشه. که این موضوع بسیار موضوع مهمی عزیزان. خیلی از مشکلاتی که الان مردم دارن به خاطر افزایش سطح انسولین در خون هست و در ایران دیابت غوغا میکنه. خودتون حتما خبر دارید، آمارها رو میدونید. در کشورهای دیگه هم وضعیت خوبی نیست در مورد دیابت و خیلی ها الان نگران بحث دیابت هستن. این رژیم به پیشگیری از دیابت کمک میکنه، به کنترل دیابت هم کمک میکنه. در این رژیم قندها حذف میشن، به حداقل مصرف میرسن و شما وزن کم میکنید. جالب اینه که خلق و خوی افراد خیلی خوب میشه. جالب اینه که ریزه خواری کم میشه. جالب اینه که وقتی انسولین ترشحش کم بشه، مقاومت به انسولین در واقع از بین میره، کاهش پیدا میکنه، حساسیت به انسولین افزایش پیدا میکنه. خیلی ها فشار خونشون تنظیم شده، خیلی ها در واقع کبد چربشون با این رژیم برطرف میشه. عزیزان این رژیم سلامت محور، رژیمی نیست که فقط افراد چاق بتونن بگیرن. نه، اگه شما وزن متعادلی هم دارید، این رژیم به شما کمک میکنه که شما سلامتی خودتو به دست بیاری و یک رفرشی بکنی بدن رو و یک ریکاوری در واقع در بدن انجام بدید. یکی از چیزایی که خیلی مهمه کبد چربه که اکثرا دارن و این رژیم چون بدن رو وادار میکنه به چربی سوزی و که اون منبع انرژی و منبع سوخت بدن از کتون هست، اول چربی های کبد میسوزه، بعد چربی های دور شکم و چربی های پهلو شروع میکنه به سوختن و برای این مورد هم شما بایستی چند روز اول تحمل کنید، چون تغییر عادت غذایی یه مقداری در ابتدا سخت هست و کافیه یک 3-4 روز اول تا 5 روز نهایتا شما بدن خودتون عادت میکنه به این روش غذایی. عزیزان اگر دوست دارید شما هم کمک بکنید به سلامتی هم نوعان خودتون، این ویدیو رو کامنت کنید، لینکش رو به اشتراک بذارید و اگر تجربه‌ای در زمینه رژیم‌های غذایی خصوصا رژیم کتوژنیک دارید هم بنویسید، برای ما خوشحال میشیم، زمینه که بقیه دوستان هم میتونن نظرات شما رو ببینن و بخونن. متشکرم از کامنت‌های قشنگتون. حالا در این رژیم چه غذاهایی رو بخوریم و چه غذاهایی رو نخوریم؟ نخوردنی‌ها رو گفتم، روغن‌های صنعتی رو نباید خورد. در این رژیم بهتره که از مواد فست فودها، موادی که مثل سس مایونز که تو شکر زیادی داره استفاده نشه، از مواد غذایی که مواد نگهدارنده داره استفاده نشه و حتی لبنیات صنعتی هم عزیزان در این رژیم بهتر استفاده نشه. اگه لبنیات محلی با شیر در واقع گاوهایی که سالم‌تر زیست کردن، تغذیه خوبی داشتن، میتونید استفاده بفرمایید، ولی نون رو حذف بکنید. اول برنج رو حذف بکنید. دوم، این خیلی مهمه، سیب زمینی رو حذف بفرمایید. هر آنچه که درش شکر و قند و شیرینی هست حذف بفرمایید و به مدت 2 هفته این کار رو انجام بدید و نوشیدنی خودتون رو هم از چایی تبدیل کنید به چای‌های مختلف بجز چای سیاه و سبز. چای‌های دیگر رو تو برنامه غذاییتون بیارید به عنوان نوشیدنی‌های مفید که کمک میکنه به چربی سوزی. مثل دارچین هست، دارچین رو با چای ترش یا چای مکه به عنوان یک نوشیدنی بسیار خوب برای افزایش چربی سوزی و کاهش چربی خون هم بسیار مفید میتونه باشه. از دمنوش‌های مثل چای سیب هم میتونید استفاده بکنید. اگر از این دمنوش‌های سالم و طبیعی هم دوست دارید، میتونید از سایت دکتر گرین لایف که بزرگترین سایت ارگانیک هست و محصولاتش رو من تایید میکنم، تهیه بفرمایید، سفارش بدید و براتون ارسال بشه به هر کجای دنیا که هستید. در داخل ایران هم سایت خانه-احسان.com یک بهترین سایت و بزرگترین سایت محصولات ارگانیک هست که میتونید تهیه بفرمایید. خب حالا چه چیزی مصرف بکنید؟ ببینید عزیزان، در رژیم غذایی وقتی که شما تغییرات ایجاد میدید،
بایستی جایگزین بدونید چی بخورید. صبحانه چی بخورید، نهار و شام. من یک لیستی از غذاها رو برای شما آماده کردم که این لیست غذایی کمک میکنه برای اینکه هم متابولیسم بدنتون تنظیم باشه، هم وزن کم کنید، هم دچار سوء تغذیه نشید. مواد غذایی که برای بدنتون نیاز هست به بدن شما برسه. در طی روز معمولا افراد 3 وعده غذا میخورن. اگر عزیزان این رژیم رو رعایت بفرمایید شما کمتر دچار گرسنگی میشید. چرا؟ چون وقتی که مواد کربوهیدراتی و قندی رو کم به بدن برسونید در واقع افزایش ناگهانی انسولین اتفاق نمیافته. وقتی که انسولین زیاد ترشح میشه شما گرسنه میشید، بلافاصله بعد از چند ساعت دوباره گرسنه میشید و دائم بدن تو یک چرخه‌ای که بخور باز دوباره انسولین، دوباره بخور، اینجوری قرار میگیره. ولی وقتی که شما پروتئین مصرف میکنید و این موادی که من میگم در واقع اون نمودار افزایش انسولین در خون شما خیلی به تدریج اتفاق میفته و شاخص گلایسمی دچار افزایش ناگهانی نمیشه. حالا چه موادی استفاده بفرمایید؟ اول اینکه این موادی رو که من میگم در رژیم غذایی خودتون میتونید بذارید. غذایی مثل کنجد عزیزان بسیار مقوی هست، بسیار عالی هست و شما میتونید کنجد رو یک نلبکی کنجد خام با پوست تهیه بکنید. اگه با پوست باشه بهتره که اون ویتامین های مورد نظر رو هم به بدن برسونه، خصوصا ویتامین های گروه بی که در سبوس ها هستن و در این رژیم غذایی چون برنج و نان حذف میشه که خیلی هم کار خوبی هست. یک توصیه من خدمت شما میکنم، این ظرافتی که در این رژیم، فرق این رژیمی که من خدمت شما میگم با سایر عزیزان و همکاران، همین ریزه‌کاری ها و دقت هایی که در طول این زمان در واقع تجربه شده برای ما، همین مطالب هست. از سبوس استفاده بکنید. سبوس گندم یا سبوس برنج رو داخل خورشتاتون بریزید، بذارید بپزه، چون ویتامین های گروه بی عزیزان در این سبوس ها هستن که برای بدن بسیار بسیار مورد نیاز هم هستن. مورد بعد عزیزان، در برنامه غذایی خودتون حتما از مغزجات استفاده بفرمایید. چیزی که بسیار مهمه، مغزجات سرشار از پروتئین هستن، خصوصا پسته، بادام، فندق و گردو. حالا اگر مغزجاتی مثل مغز بادام هندی، مغز تخم کدو که بسیار بسیار مهم هست، بسیار ضد سرطان هست، اثبات شده و ضد پروستات هست، این رو هم میتونید به صورت شیر مغز درست بکنید. چطوری؟ در واقع از هر کدوم این مغزها یک مشت بریزید، داخل مخلوط کن و 2-3 لیوان هم آب بریزید و میتونید اینها رو خوب میکس بکنید و 1 یا 2 عدد خرما هم میتونید بهش اضافه بکنید. این 1 یا 2 عدد خرما یه مقداری شاید اون رژیم کتوژنیک شما رو به هم بزنه، ولی چون در طی صبح تا شب مصرف میکنید خیلی اثری به اون صورت نداره. ضمن که من اعتقاد دارم چون متابولیسم افزایش پیدا میکنه اینها میسوزه و برای کسانی که یه ذره فعالیت بدنی داشته باشن اشکالی نداره. ولی اگر نخواستین اون خرما هم استفاده بکنید اشکالی نداره. فقط این مغزجات رو حتما استفاده بفرمایید که بدنتون دچار سوء تغذیه نشه. و یک سری ریزمغذی هایی هست که در این مواد وجود داره، مثل کلسیم، مثل منیزیم، خصوصا منیزیم و کلسیم و ویتامین دی که در این مواد وجود داره بسیار عالی هست و شما عزیزان نیاز دارید به تأمین این مواد به صورت کمپلکس، همش با هم که باشه دیگه شما بی نیاز میشید از قرص ها و کپسول هایی که کارخونجات برای شما در قالب ویتامین ها درست کردن. همین ها کافی هست، به شرطی که شما روزانه 5 دقیقه آفتاب بگیرید. 5 دقیقه آفتاب به همراه این رژیم بسیار کمک کننده است. اون دوستی که 120 کیلو وزن کم کرده بود عزیزان، برنامه آفتاب و گرفتن انرژی از کائنات و گرفتن انرژی از نور خورشید رو جزو اصول کاهش وزن خودش داشت و ایشون خیلی معتقد بود به گرفتن نور خورشید و این کار رو هر روزی 1 ساعت انجام میداد و خود همین باعث شد که پوستش خراب نشه و باعث شد که کاهش وزنش اصولی باشه و دچار عوارض نشه. بنابراین در این رژیم شما نیاز دارید به مولتی ویتامین. مولتی ویتامین ها همین هایی هستن که خدمت شما میگم و آفتاب تأمین کننده ویتامین دی بدن هست و هیچ جایگزینی براش وجود نداره. بنابراین این موادی که گفتم خدمتتون به عنوان اصول غذایی خودتون داشته باشید. حالا دیگه بعضی ها دوست دارن یه مقداری تنوع بدن، آزاد هستید،
خیلی دوست دارن مثلا از خوراک‌های گیاهی مختلف استفاده کنن، خصوصا کلم، خصوصا گل کلم رو میتونید شما رنده بکنید و با یه مقداری روغن حیوانی تفتش بدید، یک کمی تفت بدید و این رو استفاده بکنید. جالب، شبیه برنج میشه، یعنی ظاهرش و اینها شبیه برنج میشه، میتونید استفاده بکنید. یا از گل کلم استفاده بکنید، از کاهو، از سبزیجات، اینا حتما باعث در رژیم غذاییتون باشه. من برای اینکه این مواد رو در واقع یه جا شما داشته باشید، یک سالادی از یکی از اساتید خوب در حوزه تغذیه اینجا به شما میگم، این رو داشته باشین در رژیم غذایی کتوژنیک به سبک دکتر جاوید. این سالاد که سالاد مخصوص هم اسمش هست، کاهو داره، کلم داره، بعد جوانه گندم داره، جوانه تازه یا جوانه یونجه، یعنی بذر یونجه رو بذارید جوانه بزنه، بعضی از فروشگاه هم دارن. اینو میریزید، کلم، انواع کلم ها، کلم قرمز، کلم های مختلف هم میتونید اضافه بفرمایید و روغن زیتون، آب لیمو ترش تازه، نمک طبیعی ارگانیک، اینها رو میریزید و یک دیس بزرگی از این سبز برگ ها شما در واقع دارید. اینو تو خونه نگه میدارید، صبح تا شب هر موقع گرسنه شدید میرید سراغ این سالاد مخصوص. این سالاد رو استفاده میکنید، هم حجم معده شما رو میگیره و هم باعث میشه که در واقع شما ویتامین های مختلف به بدنتون برسه. تو این سالاد اگر کنجد هم اضافه کنید خیلی خوبه. یه مقداری هم یکی دو قاشق هم کنجد بریزید، کنجد سفید یا کنجد با پوست هم میتونید اضافه بکنید. یه غذای بسیار خوبی هست. خیار هم بعضیا رنده میکنن بهش اضافه میکنن، بعضیها سیب هم بهش اضافه میکنن. حالا بستگی به شرایط خودتون میتونید از این سالاد استفاده بفرمایید. عزیزان اگر میخواین یک سوسی هم به این سالاد اضافه بکنید، این دستورشو من در چنل تلگرامی دکتر جاوید گذاشتم، میتونید مراجعه بکنید. اون چنل هم چنل بسیار خوبیه. در تلگرام اگر هستید مطالبی رو هر روز دوستان ما بارگذاری میکنن، میتونید استفاده بفرمایید. چند تا غذای دیگه هم بسیار خوب مناسب برای رژیم هست عزیزان. یکی کدو هست. انواع کدو رو ما داریم. کدو سبز یا کدو خیاری آبپز بفرمایید، با روغن زیتون میل بفرمایید. کدو حلوایی یا کدو تنبل هست، میتونید استفاده بفرمایید. و بادمجون هست، میتونید استفاده بکنید. و خصوصا کشک بادمجون که یک غذای محلی و سنتی هست و خیلی از ایرانی ها بلدن چطور درست کنن. بسیار غذای خوبیه، خصوصا اون کشک بسیار پروتئین خوبی داره عزیزان. کشک و بادمجون رو هم میتونید بدون نان استفاده بکنید در وعده‌های غذایی خودتون. در این رژیم میتونید از دل و قلوه گوسفند یا جگر گوسفند هم استفاده بکنید به صورت کبابی یا هر جوری دوست داشتین، فقط بدون نان و برنج. غذای بعدی که شما میتونید در این رژیم استفاده بفرمایید، سوپ سبزیجات هست که میتونید استفاده بفرمایید. با روغن زیتون و ادویه‌جات میل بکنید و کمک میکنه به شما که دچار یبوست هم نشید. حالا اگه خواستید حبوبات مختلف هم بهش اضافه کنید اشکالی نداره، ولی بدون نان عزیزان تاکید میکنم، بدون برنج. اینو در یک وعده غذایی خودتون قرار بدید. شما اگر نان و برنج و شیرینی و سیب زمینی رو حذف بکنید، در واقع گرسنگی شما کمتر میشه. اینو به تجربه اکثر افرادی که رعایت کردن گفتن که ما دچار گرسنگی شدید و دچار در واقع اذیت‌هایی که تو رژیم‌های دیگه هست نمی‌شدیم. بنابراین شما با این روش میتونید وزن کم بکنید. نوشیدنی‌ها رو بایستی حتما در رژیم غذایی خودتون روزی 3-4 لیوان نوشیدنی گرم استفاده بکنید. این مهمه. نوشیدنی مثل نوشیدنی عناب بسیار خوبه و نوشیدنی مثل دارچین و چای ترش بسیار خوبه. چای بهسیب بسیار عالی هست. و نکته‌ای که در این رژیم هست، خوب جویدن. خوب بایستی بجوید. جویدن، خصوصا سالاد مخصوص رو خوب بجوید. خوب جویدن، غذا رو با عجله نخوردن هم کمک میکنه به اینکه شما با آرامش بیشتر غذا رو بهتر جذب بکنید و احساس سیری بکنید. و برای غذا خوردن در واقع باعث یک احترامی قائل باشیم، باعث یک تایمی بذاریم برای خودمون. یعنی در واقع اون تایم غذا خوردن باعث تایم آرامش ما باشه. کسانی که جلو تلویزیون غذا میخورن، با استرس غذا میخورن، تون غذا میخورن، اینها معمولا دچار سوء تغذیه میشن و جذب خوبی ندارن، دچار مشکلات گوارشی هم میشن. بنابراین ما آداب غذا خوردن رو هم رعایت بکنیم، خیلی خوبه. در طول این رژیم بسیار خوبه که ما آب مصرفیمون هم آبی باشه که کمتر کلور داشته باشه. این خیلی مهمه. اگه تونستید آب چشمه، چاه یا به شکلی آب مصرفی خودتون رو کلور زدایی بکنید که من در ویدیوی مربوط به آب اینو گفتم چطوری میتونید در واقع این موضوع رو رعایت بفرمایید. ممنون از همراهی قشنگ شما عزیزان
به امید سلامتی برای همه مردم کره زمین. خدا نگهدار.